به نام خدا، سلام به همگی. من حمید رضازاده هستم و به چنل PC مستری آکادمی خوش اومدید. در این سری از ویدیوها قصد داریم به صورت تخصصی به آموزش نرم افزار این‌دیزاین برای صفحه‌آرایی کتاب بپردازیم. قبل از اینکه وارد جزئیات نرم افزار بشیم، مهمه که یک سری اطلاعات پایه راجع به کتاب و نحوه چاپ اونها بدونیم. چاپ کتاب اصولاً به دو روش اصلی دیجیتال و افست انجام میشه. چاپ دیجیتال در واقع به این صورت هستش که انگار شما کتاب رو با یه پرینتر چاپ میکنید و صفحات رو در کنار هم قرار میدید و اون رو صفحه‌آفی میکنید. حالا این پرینتر در سایزهای بزرگتر با پرینترهای پیشرفته تر انجام میشه. خب چاپ دیجیتال چه مزایایی داره؟ چاپ در تیراژ دلخواه، یعنی شما بخواید کتاب رو یک نسخه هم چاپ بکنید، این امکان برای شما وجود داره. هزینه کمتر برای تیراژ کم. مثلا یک کتاب 100 صفحه‌ای رو شما بخواید چاپ بکنید، شاید حدود 30,000 تومان یا 40,000 تومان هزینه بکنید. زمان تولید سریعتر. مدت زمانی که برای چاپ یک کتاب صرف میشه در چاپ دیجیتال خیلی کم هستش. کیفیت ثابت، یعنی در واقع شما چه یک نسخه چاپ بکنید چه 1000 نسخه کتاب رو دیجیتال چاپ بکنید، افت کیفیت رو ما در چاپ دیجیتال نداریم. صرفه‌جویی در کاغذ و مواد، چون کاغذهای کتاب‌ها معمولاً در چاپ دیجیتال به اندازه میاد و شما برای آماده سازی چاپ اتلاف کاغذ ندارید. در واقع شما یک کتاب 100 صفحه‌ای رو از 50 برگ کاغذ استفاده می‌کنید و چاپش می‌کنید. اما معایبی که چاپ دیجیتال داره: هزینه بالاتر برای تیراژ بالا. در واقع شما یک نسخه کتاب رو بخواید چاپ بکنید، فرضاً 30,000 تومان هزینه بکنید، برای چاپ 1000 نسخه باید 30 میلیون تومان هزینه بکنید. پس چاپ دیجیتال در تیراژهای پایین به صرفه هستش. محدودیت در نوع و کیفیت کاغذ. در واقع شما در چاپ دیجیتال محدودیت دارید برای انتخاب کاغذتون. کتاب‌ها با کاغذهای سفید، کاغذ بالک، کاغذهای کتان و کاغذهای مختلف دیگه‌ای هستش که چاپ میشه. شما از هر کاغذ بالک نمیتونید استفاده بکنید. ممکنه بعضی از دستگاه‌ها کاغذ بالک از یک نوع خاصش رو بتونن چاپ بکنن و یا کاغذهای کتان رو نتونن چاپ بکنن. پس محدودیت داریم در نوع و کیفیت کاغذ. کیفیت رنگ و چاپ پایین. خب این یعنی ببینید در چاپ دیجیتال چون از پرینتر استفاده میشه، حالا پرینترهای پیشرفته تر، شما ممکنه اون کیفیت رنگی که مد نظرتون هستش رو نتونید از چاپ دیجیتال دریافت کنید. حالا این داستان بیشتر روی جلد کتاب خودش رو نشون میده. شما در چاپ جلد کتاب کیفیت پایینتر رنگ کاملا احساس میکنید. صحافی ضعیف. در چاپ دیجیتال چون برگه‌ها دونه دونه چاپ میشن و این برگه‌ها در کنار هم قرار میگیرن و چسب میکنن و صحافی میشن، در واقع هیچ اتصالی به جز چسب ما بین این کاغذها وجود نداره و کتاب با چند بار باز شدن از همدیگه وا میره و ورقه میشه کتابتون. خب در مقابل چاپ افست رو داریم. مزایای چاپ افست چیه؟ هزینه کمتر برای تیراژ بالاتر. شما همون کتابی که در چاپ دیجیتال رو اگر می‌خواستید 1000 نسخه چاپ بکنید 30 میلیون تومان هزینه بکنید، در چاپ افست این مبلغ شاید به 15 میلیون تومان یا 20 میلیون تومان برسه. یعنی چیزی هول و هوش 30 تا 50% در هزینه‌هاتون صرفه‌جویی می‌کنید. کیفیت بالای چاپ. در چاپ افست چون با دستگاه‌های 4 رنگ به پیشرفته چاپ میشه، شما کیفیت بالاتری رو در چاپ خواهید دید. مخصوصا این کیفیت در چاپ جلد بیشتر خودشون نشون میده. تنوع در نوع کاغذ. شما با چاپ افست میتونید از هر نوع کاغذی که میخوای استفاده بکنید و این قابلیت رو داره که برای همه نوع کاغذ کتاب شما رو چاپ بکنن. ثبات رنگ. ثبات رنگ یعنی چی؟ یعنی شما در چاپ دیجیتال ممکنه که رنگ هاتون به اون شکلی که شما طراحی کردید دیده نشه، ولی در چاپ افست رنگ ها واقعی تر و با کیفیت بالاتری چاپ میشن. معایبی که چاپ افست داره: هزینه بالای اولیه. ببینید شما اگر بخواید یک نسخه کتاب دیجیتال چاپ بکنید باید 30,000 تومان هزینه بکنید. اگر بخواید 1000 نسخه چاپ بکنید باید
30 میلیون تومان هزینه بکنید. در چاپ و افست این داستان برعکس میشه. چطور؟ شما برای اینکه بخواید یک نسخه کتاب چاپ بکنید باید زینک خریداری بکنید و هزینه‌های دور چاپ رو برای 1000 تا و بعضی از چاپونا این هزینه‌هاتون بر مبنای 2000 و 3000 هستش. یعنی شما چاپ 1000 نسخه رو باید برای یک نسخه پرداخت بکنید. خب این چطور میشه؟ یعنی شما یک کتاب رو اگر بخواید به صورت افست یک جلد چاپ بکنید، این مبلغ شما برای هر یک نسخه‌ای که قراره چاپ بکنید ممکنه برسه به عدد 10 میلیون تومان تا 15 میلیون تومان برای یک نسخه کتاب در چاپ افست. خب اگر همین تیراژ رو از یک نسخه به 1000 نسخه افزایش بدیم، در واقع شما تنها قیمتی که به این مبلغ اضافه میشه پول کاغذ شما هستش. در واقع اگر شما بخواید یک کتاب رو یک جلد به صورت افست چاپ بکنید، باید مبلغ 10 تا 15 میلیون تومان رو هزینه فیلم و زینک و دور چاپ بکنید. بیشتر از یک نسخه شما فقط هزینه کاغذ رو پرداخت میکنید و این هزینه کاغذ هستش که به این مبلغ اضافه میشه و این 10-15 تومان شما به 15 تا 20 میلیون تومان بستگی به قیمت کاغذ ممکنه افزایش پیدا بکنه. پس شما اگر 1000 نسخه چاپ بکنید بین 15 تا 20 میلیون تومان هزینه میکنید. اگر بخواید 1000 نسخه رو به یک نسخه برسونید، هزینه شما میشه 10 تا 15 میلیون تومان، در حالی که در چاپ دیجیتال شما برای یک نسخه 30,000 تومان هزینه میکنید و در چاپ 1000 نسخه 30 میلیون تومان. پس اگر بخوایم انتخاب بکنیم که از چاپ دیجیتال استفاده کنیم یا از چاپ افست، بستگی به تیراژ ما داره. میتونیم این کتاب رو اگر در تیراژ پایین‌تر چاپ کنیم از چاپ دیجیتال استفاده کنیم و اگر در تیراژ بالاتر از چاپ افست استفاده بکنیم. عدم انعطاف پذیری یعنی چی؟ شما اگر بخواید کتابی رو در تیراژ 1000 نسخه چاپ بکنید، در واقع شما 1000 نسخه کتاب یک شکل دارید و اگر بخواید تغییرات رو در این کتاب ایجاد بکنید باید مجدد 1000 نسخه دیگه چاپ بکنید. اما در چاپ دیجیتال شما یک نسخه الان چاپ میکنید، درش تغییراتی ایجاد میکنید و یک نسخه دیگه میزنید. شما ممکنه 1000 نسخه چاپ دیجیتال از یک کتاب بذارید و 1000 بار درش تغییرات ایجاد کنید. پس انعطاف پذیری چاپ دیجیتال از چاپ افست بیشتر. خب همونطوری گفتیم انتخاب بین چاپ دیجیتال و چاپ افست به نیازهای خاص پروژه شما بستگی داره. اگه تیراژ کم، زمان تحویل سریع و انعطاف پذیری در محتوا برای شما اهمیت داره، چاپ دیجیتال گزینه بهتری هستش. اما اگر کیفیت بالاتر، تیراژ زیاد و تنوع در انتخاب کاغذ برای شما مهمه، چاپ افست مناسب تر خواهد بود. ضمن اینکه در چاپ افست از لحاظ بازار، چون شما هزینه تولید پایین‌تری دارید، میتونید قیمت مناسب تری رو برای کتابتون انتخاب بکنید و در بحث فروش کتاب شما موفق تر خواهید بود. خب حالا وظیفه شما به عنوان یک طراح چیه؟ شما باید فایل این دیزاین رو به چه شکلی طراحی بکنید؟ برای چاپ دیجیتال یا برای چاپ افست؟ خب شما به عنوان یک طراح وظیفه دارید که طراحیتون رو به گونه‌ای انجام بدید که کتاب شما مناسب چاپ تیراژ افست باشه. فایلی که شما خروجی میگید برای تیراژ افست یه سری المان‌هایی رو داره که باید شما در نظر داشته باشید. ضمن اینکه فایلی که شما برای چاپ افست در نظر میگیرید مناسب چاپ دیجیتال هم هست. منتها یه سری المان‌های خاص رو باید در چاپ افست شما در نظر بگیرید که این المان‌ها رو نیاز نیست در چاپ دیجیتال در نظر بگیرید، لزومی براش وجود نداره. با این حال شما اگر این المان‌ها رو در نظر بگیرید، کتاب شما هم مناسب چاپ افست خواهد بود، هم مناسب چاپ دیجیتال. خب یکی از المان‌هایی که شما در صفحه آرایی برای چاپ افست باید رعایت بکنید، تعداد صفحات کتاب شما و ابعاد کتاب شما هست. انواع قطع کتاب رو شما در جدول روبرو میبینید. بیشترین قطعی که ما ازش استفاده میکنیم قطع وزیری و رقی هستش برای کتاب و در معدود کتاب‌ها هم هست که از قطع جیبی یا رحلی یا پالتویی استفاده میکنیم. خب ببینید مثال میزنم. قطع ربعی نوشته اندازه کاغذ 45 در 60، تعداد صفحات هر طرف فرم 8 صفحه، اندازه قبل از برش 15 در 22 و اندازه بعد از برش 14 در 21. این اندازه کاغذ از کجا میاد؟ چرا اینجا نوشته 170، اینجا نوشته 45 60 50 70 و این اعداد رو در اینجا نوشته؟ این اعداد از کجا میاد؟ این استاندارد کاغذ هستش. کاغذهای ما به دو شکل وارد میشن. 100 در 70 و 60 در 90 کاغذهایی هستن که ما
از اونها باید استفاده بکنیم. حالا این کاغذ 50 در 70 در واقع از 100 در 70 به 2 قسمت تبدیل شده و به کاغذ 50 70 تبدیل شده و 45 60 هم از 90 به 2 قسمت تبدیل شده و به کاغذ 60 در 45 تبدیل شده. کاغذها به صورت بندی وارد میشن. هر بند کاغذ شامل 500 عدد کاغذ 100 در 70 یا 60 در 90 میشه که ما برای استفاده در کتاب اون رو به 2 قسمت تبدیل میکنیم و تبدیل میشه به 1000 عدد کاغذ 60 در 45 یا 50 در 70. خب نوشته تعداد صفحات هر طرف فرم 8 صفحه. خب این یعنی چی؟ این چیزی هستش که ما ازش استفاده میکنیم و باید در طراحی کتاب ما برای چاپ افست از این اعداد استفاده بکنیم. پس هر فرم ما در کتاب قطع رقی 45 در 60 هستش و هر طرف فرم ما 8 صفحه داریم. پشت فرم 8 صفحه داریم میشه 16 صفحه. پس ما برای کتاب رقی برای هر 16 صفحه یک ورق کاغذ 45 در 60 استفاده میکنیم. پس باید کتاب ما ضرایبی از عدد 16 یا میتونه هم از عدد 8 باشه. حالا بهتون توضیح میدم که چه اتفاقی میفته که ما میتونیم از عدد 8 رو هم استفاده بکنیم. خب در این تصویر شما میبینید که ما روی فرم و پشت فرم اومدیم صفحات رو مشخص کردیم. همینطور که در قسمت تصویر سمت چپ میبینید که نوشتیم روی کار عدد 16 1 4 13 9 8 5 12. در واقع این شماره صفحات ما هستش. یک کتاب 1 تا 16 صفحه‌ای در روی فرم بچه این ابعاد 45 در 60 هستش. در روی فرم کتاب شما به این شکل چیدمان میشه 45 در 60. صفحه 16 رو اینجا قرار میدن، صفحه 1 رو در کنارش قرار میدن، صفحه 4 13 9 8 5 12 و پشت کار شما میشه 14 3 2 15 11 6 7 و 10. صفحه 1 تا 16 به این شکل چیدمان میشه. خب همینطور که در تصویر میبینید این خطهای قرمز خطهایی هستن که این کاغذ 45 در 60 شما زمانی که چاپ میشن از قسمت این خطهای قرمز برش میخورن. در واقع این دو صفحه دیگه بینشون برشی وجود نداره. این دو صفحه در کنار هم هستن، این دو صفحه در کنار هم، دو صفحه در کنار هم و این دو صفحه در کنار هم. شما اگر دقت بکنید کتابی که در چاپ افست چاپ شده باشه که معمولا در خونه‌هاتون هست، از عطف کتاب از بالا نگاه بکنید می‌بینید که کتاب‌ها ورقه‌هاشون در قسمت عرض دسته هستن. در واقع این دسته‌های 16 تایی ما هستن. اگر یک کتابی رو بیارید شما ورقش بکنید می‌بینید که هر دو صفحه در کنار هم هستن. صفحه 1 ابتدای صفحه و سمت دیگه این بسا از این قسمت این خطوط کتاب شما تا می‌خوره. شما می‌تونید که تعداد 8 برگ کاغذ رو از وسط تا کنید، لابلای هم قرار بدید، شماره صفحات رو از 1 تا 16 به ترتیب بنویسید و این کاغذها رو از همدیگه باز کنید بذارید کنار هم و ببینید که به این اعداد میرسید. خب پس مهمه که ما صفحاتمون رو بر اساس این مضرب‌ها صفحه‌آرایی بکنیم. چرا؟ خب اگر کتاب شما از 16 صفحه به 15 صفحه برسه چه اتفاقی میفته؟ ما نمیتونیم این یک برگو از اینجا در چاپ افست جدا بکنیم. در واقع ما 16 صفحه رو چاپ میکنیم از صفحه 1 تا 16 و شما در صفحه انتهایی شما یک صفحه سفید خواهیم داشت. اگر کتاب رو به جای 15 صفحه 14 صفحه در نظر بگیریم باز هم نمیتونیم این یک برگو از اینجا جدا بکنیم. در واقع شما در انتهای کتاب 2 صفحه سفید خواهید داشت. اگر 13 صفحه میگیریم 3 صفحه سفید، 12 صفحه میگیریم 4 صفحه سفید شما خواهید داشت. اما شما میتونید کتابتون رو به جای 16 صفحه 8 صفحه در نظر بگیرید. چه اتفاقی میفته؟ از این قسمت خط برش وسط این کاغذ به 2 قسمت تبدیل میشه و صفحات 1 تا 8 شما در یک نیم فرم پشت سر هم قرار داده میشه و چاپ میشه و نیم فرم بعدی شما میتونید برای 1 تا 8 بعدی در نظر بگیرید. به چه شکل؟ مثلا شما میخواید یک کتابی رو که 8 صفحه هستش در تیراژ 1000 نسخه چاپ بکنید. در اصل برای یک کتاب 1 تا 16 صفحه‌ای که شما میخواید 1000 نسخه ازش چاپ بکنید نیاز به 1000 ورق کاغذ 45 در 60 دارید.
خب اگر که این کتاب به 8 صفحه برسه، شما صفحات 1 تا 8 رو در این مینی فرم و مجدد همون صفحات 1 تا 8 رو در مینی فرم بعدی قرار میدید و زمانی که برش میخوره شما در واقع همزمان 2 تا کتاب رو چاپ میکنید. پس به جای 1000 تا ورق کاغذ 45x60 شما نیاز به 500 ورق کاغذ 45x60 خواهید داشت. پس میتونه کتاب ماها مذهبی از 8 باشه، اما در کتاب هایی که تعداد صفحات بیشتری داره ممکنه که این فرم هم پرتی کاغذ باشه. پس دقت کنید بچه‌ها، زمانی که شما دارید یک کتابی رو صفحه آرایی میکنید، از لحاظ تعداد صفحات باید تعداد صفحات بهینه‌ای رو در نظر بگیرید تا شما کمترین پرتی کاغذ داشته باشید و در هزینه هاتون صرفه‌جویی بشه. ما در قسمت‌های بعدی آموزش این دیزاین رو حتما شروع می‌کنیم. منتها نیاز بود که قبل از اینکه شما وارد نرم افزار این دیزاین بشید و به صورت تخصصی کتاب صفحه آرایی بکنید، این اطلاعات رو با خودتون داشته باشید. خب ما به پایان این آموزش از چنل PC Mastery Academy رسیدیم. امیدواریم که اطلاعات مفیدی رو در مورد چاپ دیجیتال و چاپ افست، مزایا و معایب هر کدوم و انواع قطع کتاب به دست آورده باشید. در ویدیوهای بعدی ما به صورت عملی وارد نرم افزار این دیزاین خواهیم شد و تمامی نکات و تکنیک‌های لازم برای صفحه آرایی حرفه‌ای کتاب رو به شما آموزش میدیم. حتما سوالات و نظرات خودتون رو با ما در میون بذارید و اگر از این ویدیو لذت بردید اون رو لایک کنید و کانال ما رو سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای جدید ما مطلع بشید. دوستان یادتون نره زنگوله رو فعال کنید. تا ویدیوهای بعدی موفق و پیروز باشید. خدا نگهدار.